Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامه خود را از طریق انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سینٹر اسٹیڈیو آغاز میکنیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون صدق الله العظيم. قل نهبطوا منها جميعا. خداوند می فرماید قلنا ما گفتیم اهبطوا پایین شوید منها از جنت جميعا تمام شما همگی شما. حضرت آدم علیه السلام اور اما حوا و دنبال انها شیطان لعین فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى. پس ہر وقت کے پیش شما از طرف ما هدایت مبلغ راه نشاننده دعوی توحید را باش پیش شما زمانی که من فرستادم
ہدایت از قبیل انبیاء و رسل کتب سماوی. زمانی که پیش شما این چیزها آمدن، فمن تبع هدایا، پس شخصی که این هدایت را، این دعوت و تبلیغ انبیاء و رسول را، کتب سماوی را، دعوی توحید را پذیرفت، اتباع و پیروی نمود، اتباع و پیروی کرد، فلا خوف علیهم، بر بالای آن شخص، بر بالای آن متبعین کدام خوف در ولا هم یحزنون و غمگین هم نمی باشد، بر بالایشان نه خوف می باشد نه غمگینین. فلا خوف علیهم، در دنیا برایشان کدام خوف و خطری نمی باشد، ولا هم یحزنون، و در روز قیامت اینها به خطر می باشند، کدام غمگینی اندوه پریشانی برایشان نمی باشد. والذین کفروا و کذبوا بآیاتنا، آن اشخاص هایی که با آیاتهای ما، با احکامات ما انکار کردن، کفر کردن، سرکشی را اختیار کردن، کفر عناد، زید، حسد را اختیار کردن، اولئک اصحاب النار، این جماعت، این اشخاص ها صاحبان آتش می باشند، هم فیها خالدون، در آتش، در جهنم همیشه می باشند. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، بطور اختصار ای اولاد یعقوب علیهم السلام، اذکروا نعمتی، یاد کنید نعمت مرا، التي انعمت علیکم، آن چنان نعمتی که، آن نعمتی که من بالای شما انعام احسان کردم، و اوفو بعهدی، با عهد و پیمان ما وفا کنید، عهد مرا پورا کنید، انجام بدهید، مکمل کنید، اوفو بعهدکم، ما با مطابق عهد خود که با شما کردم، عهد شما را ما پورا میکنم، با عهد من، با عهدی که من با شما کردم وفا میکنم، و خداوند هیچگاه از وعدهش خلاف نمیکند، و ایای فرهبون، خاص از ما بترسید، خاص از ما بترسید. یا بنی اسرائیل، بنی اسرائیل، اسرائیل گفته می شود عبد گنه، اسرائیل، ایل گفته می شود عبد را، به این معنی که بنی اسرائیل از اولاد یعقوب علیه السلام، ای بندگان خدا، ای بندگان خدا، ای اولاد یعقوب، ای اولاد یعقوب، یعقوب علیه السلام نبی بود، برای اولادهایش در آخری وقت چنین وصیت کرده بود که بعد از ما شما کی را می پرستید؟ انبیاء و رسول همیشه تمام اعمالشان تا به آخر موت به حکم خداوند، به مطابق وحی الهی آنها عمل می کردن، در وحی الهی، در دعوت و تبلیغشان سستی را، کمزوری را، اهانت را، خیانت را نمی کردن. لذا بنی اسرائیل را الله رب العالمین
بر بالای بنی اسرائیل آن انعامات احسانات کرده است یاد آور می شود که شما به آن احسانات و انعامات ما که من بالای شما کردم یاد آور شوید، به عهد پیمان ما قائم باشید. آن عهدی که شما به ما کردید در متعلق توحید، در متعلق اطاعت رسول، باید شما متبی پابند بده باشید. ای اولاد یعقوب، یاد کن به این یهود و نصارا، شما عالم به تورات و انجیل ما باشید. در تورات، انجیل، رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اوصافش ذکر می باشد، لذا شما را علم می باشد، شما می فهمید، می دانید، عالم به تورات می باشید. لذا چیزی که شما با خداوند عهد پیمان کرده اید، عهد پیمان خود را نشکنید، وفا کنید. انعامات خداوند بالا اینها زمانی بود که فرعون لعین بسیار ظلم و شکنجه بالا اینها میکرد. یکی از آنها این بود که هران فردی از بنی اسرائیل را اگر من حیث جرم ثابت کرده قیدی می ساخت، در جسم آن، در تمام اعضای آن، یا در درختها، یا در بالای تخته های چوب افتاده میخ می زد. علاوه از این، اولادی که در بنی اسرائیل تولد می شد برای شرطه ها و پلیس هاش حکم داد که در هر خانه که اولاد تولد می شود اگر بچه است، فی الفور بدون مهلت داده، فی الفور آن را بکشید، از بین ببرید. اگر دختر است، آن را بگذارید. این بسیار یک ظلم عظیمی بود، یک قتل عامی بود که فرعون لعین در بنی اسرائیل انجام میداد. این ظلم خیلی ظلمی عظیمی باشد، بسیار آزمایشی بالای بنی اسرائیل بود. علاوه از این، الله رب العالمین در پیش روی اینها با چشمایشان مشاهده کردند در دریای قلزم زمان حضرت موسی بنی اسرائیل را گرفت رفت. در آنجا قوم چون که ایمانشون کمزور بود، اینها گفتن ای موسی پیش رو دریا می باشه، پشتی سر فرعون و لشکرانش ما را تباه و برباد میکنی. موسی علیه السلام چون که اعتماد بر خدایش داشت گفت این ربی معی، این معی ربی، همراه ما خداوند می باشد، آن محافظ نگهبان من است، ما به حکم آن من سفر را کردم، خداوند هیچ جگه مرا ضایع نمی کند. چون که بنی اسرائیل ایمانشان کم بود، کمزور بود، همچنین رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در غار حرا، زمانی که در غار حرا بود همراه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه، مشرکین در در غار آمده، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه آواز و پاهای آنها را دید، برای رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفت ای پیغمبر خدا، مشرکین در خارج آمدند. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد فرمود ان الله معنا، چون که ایمان صدیق رضی الله عنه قوی بود، مضبوط بود. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد فرمود همراه ما
اللہ میں باشد، وقت کی باشخ سے کہ اللہ باشد، آن انسان ہیچ گاہ ضائع نہ می شود، از بین نہ می رود، چرا کہ محافظ آن شخص اللہ میں باشد. و اینجا حضرت موسیٰ کلمه مفرد را ذکر کرد، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کلمه تثنیه را ذکر کرده است. از دریا به حکم خداوند الله برای حضرت موسی حکم کرد به دریا بزن عصایی که در دست داری. در دریا زد، دریا دو شخص شد، دریا دو شخص شد، راه برایشان صاف ستره خشک از دریا تیر شدن. زمانی که بنی اسرائیل، حضرت موسی و بنی اسرائیل از دریا خارج شدن، در دنبالشان فرعون همراه لشکرش با غرور و تکبر که داشت داخل دریا شد. فکر کرد که اینها تیر شدن، ما هم همچنین تیر می شویم. و در آیتهای بعدی می آید و انتم تنظرون، شما در اون حالت می دیدید فرعون همراه لشکر در داخل دریا داخل شد، شما با چشمایتون مشاهده کرده و دیدید. در آیات های بعدی باز قصه تفصیلا می آید. به این معنا که این احسانات خداوند بود بر بالای بنی اسرائیل، ای بنی اسرائیل آن احسانات مرا، آن انعامات مرا یاد بکنید، به عهد و وفای به عهد ما که مراد از قرآن کریم رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم توحید می باشد، شما ایمان بیارید، وفا کنید بر این عهد که ما با شما عهد و پیمان کردم. در تورات انجیل موجود است اوصاف رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، اوفی بعهدکم، زمانی که شما با قرآن کریم و محمد رسول الله ایمان آوردید، توحید را پذیرفتید، ما عهدی که با شما کردم برای شما جنت عهد کرده گیستم که برایشان اعمال شما ضایع نمی شود، جنت برای شما است. و ایای فرهبون، و خاص شما از ما بترسید، از کسی غیر از ما از کسی نترسید. ترس است، اگر خوف است، در هر حالتی که هست باید که از ما ترس داشته باشید. متوجهتان خوف، رعب و رهبانیتی که اگر دار این آبد داره و طرفی ما بده باشه و از ما بترسید. و آمینو بی ما انزلت مصدقا لما معکم، ایمان بیارید بی ما انزلت، با آن چیزی که من نازل کردم، مصدقا لما معکم، تصدیق کننده است آن چیزی را که همراه شما هست. و آمینو، ایمان بیارید بی ما انزلت، آن چیزی که من نازل کردم، مصدقا لما معکم، آن چیزی که من نازل کردم تصدیق کننده آن چیزی که همراه شما هست، تصدیق کننده آن می باشد. به این معنا قرآن را من نازل کردم، این کتاب را نازل کردم، این کتاب تصدیق دیگر کتابهایی که همراه شما می باشد، عبارت از تورات انجیل، تصدیق کننده آن کتاب هاست. زمانی که من این کتاب را نازل کردم و برای شما معلوم است، شما عالمی به تورات و انجیل می ده باشید، تورات در این تورات انجیل خوانده اید، برای تو معلوم می باشه از اوصاف رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و از قرآن کریم، لیکن حکم خداوند این است که شما ایمان بیارید با آن کتابی که من نازل کردم، و این کتاب کتابهای شما را که همراه شما می باشند تصدیق کننده می باشد، مصدق می باشد. یک، ولا تکون اول کافر به، شما از ای اهل کتاب از جمله اول کافر شننده نباشید.
از جمله آن اشخاص هایی نباشد که شما با محمد رسول الله یا با این قرآن کریم پیش از همه مردم شما کفر را اختیار کنید، انکار کنید. چرا؟ بخاطر این که شما اهل این می باشه، شما تورات انجیل را می خوانید، می دانید و می فهمید که اوصاف رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در این تورات انجیل موجود می باشد. یک خاتم الرسل، خاتم النبیین می آید. زمانی که برای شما معلوم است و شما اهل کتاب می باشه و اهل علم می باشه، برای شما لایق مناسب نمی باشد که پیش از دیگر مردم ها به محمد رسول الله و به قرآن که همراهش نازل شده است انکار کنید، کفر کنید. باید که اولا برای پیش از همه مردم ها، پیش از تمام دیگر جماعت ها و گروه ها و احزاب ها کرده، باید که شما ایمان بیارید به رسالت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و به قرآن کریم، بپذیرید، تصدیق کنید. چرا؟ شما اهل علم هستی، اهل کتاب هستی. لیکن افسوس، قبل از این که دیگر مردم انکار کنند، این مردم یهود و نصارا، این اهل کتاب، اینا انکار کردند با وجود که اهل علم بودند، اهل کتاب بودند. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا. سوم حکم این است، آیتهای مرا، احکامهای مرا، کتابی که من نازل کرده ایستم، با کم، با پیسه کم، با متاع دنیا خرید فروخت نکنید. احکام که در تورات انجیل است، این آیات و احکامات که در تورات انجیل است، شما را اینها را رد و بدل کرده در الفاظ و در معانی با مردم بفروشید، من حیث تومار، تعویز و دیگر مسائل هایی که در میان مردم عدل انصاف قضاوت برحق می شود، اینها را باید شما با عدل انصاف بدون تمه دنیا قضاوت کنید. نه اینکه احکامات الهی را، آیات الهی را شما بفروشید، در بدل اینها مال متاع دنیا را بگیرید. در قضاوت زمانی که پیش شما دو شخص در کدام مسائل کشمکش دارن، جنجال دارن، در میان آنها قضاوت حق را ظاهر کنید. در قضاوتان، در فیصلتان کدام مال متاع طلب نداشته باشید، نگیرید. اگر شما زمانی که آیات خداوند را، احکامات الهی را رد و بدل کرده در قضاوتی که در میان مردم انجام داده، در متعلق این، در متبادل این، در برابر این اعمالتان، ثروت و سرمایه دنیا را شما اگر طلبگار می باشه، می گیرید. این در تحت این آیات شامل می باشد که خداوند منع کرده است که آیات مرا، احکامات مرا، قانون قوانین مرا شما با مردم با در برابری مال متاع دنیا خرید فروخ نکنید. و ای آیه فتقون، در آیت دومگی هم اشاره به این کرده که خاص از ما بترسید، تقوا، خوف در دل تان داشته باشید. اگر خوف در دل شما بوده باشد، هیچگاه نمیتانید که آیات الهی را، احکامات الهی را یا قضاوت در میان مردم است در برابر این آیات و احکامات خرید فروخت به این معنی مال متاع دنیا را شما وصول کنید، حصول کنید و بخود بگیرید. و ایای فتقون، حکم این است که شما بترسید. و ایای فتقون، از ما بترسید، خاص از ما بترسید، از غیر نه، از دیگر کسی نه. اگر شما از ما ترسیدید به این معنا که شما با آن چیزی که ما کتاب نازل کردم با آن هم ایمان میارید، و این دومین که با محمد رسول الله و قرآن کریم شما پیش از دیگر مردم این کار نمیکنید و آیات مرا تجارت هم نمیکنید در بدل مال متاع دنیا،
لیکن باوجود ان احکامها ان حکمها انها بالعکس عمل کردند، با قرآن کریم ایمان ناوردند، با محمد رسول الله ایمان ناوردند، توحید را نپذیرفتند و اینها پیش از همه دیگر مردمها انکار کردند، کفر کردند و آیات احکامات الهی را این حیث تجارت با در میان مردم از نزد خودشان خلط مل کرده، اینها از مردم مال متاع دنیا وصول کردند، از خداوند نترسیدند، دنبال شیطان لعین شدند. لذا زمانی که اینها دنبال رو شدند، دنبال شیطان، وسوسه شیطان، لغزه های شیطان را اینها دنبال شده متبع شدند، دنیا شنا خراب کردند، آخرت شنا خراب کردند. در آیات بعدی ارشاد می فرماید ولا تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون. دیگر حکم است که شما ولا تلبس الحق بالباطل، حق را امرای باطل خلط مد نکنید، گد ود نکنید. الله رب العالمین با بنی اسرائیل گفت، با مردم اهل کتاب گفت که شما حق را همراه باطل خلط مد گد گود نکنید، یک جا اینها را در میان فاصله داشته باشد، نه اینکه نه حق پیچان شود نه باطل پیچان شود. و انتم تعلمون و تکتم الحق، شما حق را کدمان حق میکنید، حق را میپوشانید. و انتم تعلمون و شما میدانید، و شما میدانید. الله رب العالمین با وضاحت اعلان کرده، ظاهر کرده که حق را همراه باطل خلط نکنید. در تورات آن احکامات مسائلی که بود کما حق او برای مردم واضح بسازید، نه اینکه آن چیزی که برای ضرر شما است همراه آن را بپوشانده، چیزی که برای شما فایده است پیش روی مردم ظاهر کنه، نه خیر. یا چیزی که خداوند امر کرده است، امر بالمعروف نهی عن المنکر، کما حقه در میان مردم ظاهر کنه. به این معنا نه که شما نه در زمانی که دعوت و تبلیغ پیش روی مردم ظاهر میکنه، پیش میکنه، نه حق فهمیده میشود نه باطل فهمیده میشود. زمانی که حق خلط شد، یکجا شد حق و باطل، لذا نه حق ظاهر معلوم میشود نه باطل. دوم، علاوه از این، اینها عملشان چی بود؟ بدبختیشان این بود که حق را میپوشاندن، حق را پیش روی مردم اظهار نمی کردن، از نزد خودشان، از پیش خودشان الفاظ های رد و بدل کرده بیان می کردن، در حالی که در تورات انجیل مسائل دیگر بود، اما اینها در آن رد بدل کرده کدمان حق میکردند، حق را ظاهر نمیکردند. و انتم تعلمون، اینها خودشان اهل علم بودن، میدانستند، عالمی به تورات و انجیل بودن، اهل کتاب گفته میشود به این معنا که تورات انجیل را میخواندند، مطالعه کردند، میفهمیدند، میدانستند. علما در اینها احبار رحمان موجود بود. و انتم تعلمون، با وجود علم داشتن دان شما حق با باطل گد میکنه، یک دوم این که حق را میپوشاند. زمانی که شما اهل علم هستی، اهل کتاب هستی، برایتان خداوند آگاهی میسازد، یاد آوری میکند که شما میدانید حق با باطل چرا خلط میکنید. شما اهل علم هستی، اهل کتاب باشه، چرا حق می پوشانید؟ حق ظاهر کنید، واضح بسازید، حق با باطل گد نکنید، خلط نکنید. و اقیم الصلاة و آت الزکا و رکعوا مع الراکعین. در آیت بعدی الله رب العالمین برای بنی اسرائیل حکم جاری کرد و اقیم الصلاة، شما نماز قائم کنید، نماز را قائم بدارید. صیغه جمع آورده است و آت الزکات، زکات بدهید،
وارکعوا مع الراکعین، رکوع کنید همراه رکوع کنندگان. اقامت الصلاة قسمی که رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و اصحابش نماز میگذارن با پنج وقت، وقت مقرر با جماعت، همچنین شما هم با این مسلمان ها یک جا شده نماز اقامت الصلاة نماز را قائم بدارید، نماز قائم کنید، نماز بخوانید. و آتو الزکا، زکا مراد از زکا چی است؟ زکاتی نفلی، نفلی یا فردی بده باشه زکات را بدهید، زکات را کتمان نکنید، در وقت زکات دادن بخل را اظهار نکنید، بخل را ظاهر نکنید، فقر و مسکینی را ظاهر نکنید. خداوند برای تو مال داده است، برای مردمی به سهارا، یتیم، غریب، مساکین، بیمار، قرضدار، برای این اشخاص ها، برای کسانی که محتاج هستند، کدام وسایل نداشتند، ندارن، کدام تصرفات، کدام شخص نیست که سایه سر اینها بده باشه، لهذا برای همچنین مردم ها از زکات، از مالی که خداوند برایتون داده است، یا نفلی بده باشد یا فرضی بده باشد، بدهید. ورکعوا مع الراکعین، رکوع کنی همراه رکوع کنندگان. از اینجا من حیث اجماع در نزد علما فرضیت جماعت ثابت می شود. خداوند برای اینها حکم داد، امر کرد، قانون وضع کرد که همراه آن اشخاص هایی که رکوع میکنن، نماز، اشاره به طرف نماز فرضی، اشاره به طرف نماز جماعت، همراه همچنین اشخاص ها شما رکوع سجود کنید، رکوع سجود کنید. این اشاره به طرف فرضی نماز می باشه که فرضی نماز را انسان با جماعت ادا کند. ورکعوا مع الراکعین، در رکوع بعض رکوع چی را گفته می شود؟ رکوع چی طور گذاشته شود؟ چی طور کرده شود؟ این بحث انشاءالله در یک مقام باز در متعلق نماز صحبت خواهیم کرد، قیام، قرات، رکوع، سجود. لیکن در اینجا اینقدر بفهمید که فرضیت جماعت از این آیت مبارکه ثابت می شود، من حیث الاجماع، به نزد علما به اجماع ثابت است که انسان فرضی نماز را باید تا حد الاخیر کوشش کند که در مسجد رفته یا در کجایی که با چند افرادی که می باشه، کم مست کم دو نفر اگر هسته، کوشش کنه که با جماعت نماز بگذارید. اگر در سفر هسته یا از شهر خارج می باشی، در کدام کار می باشه، یک نفر هستی تنها اذان اقامت هم بده، اگر دو نفر هستی اذان اقامت باید گفته شود و یک نفر امام شود و مقتدی از طرف جانب دست راست، هر دوشان در صف برابر باشند. قسمی که در معاشره ما اگر چنین عمل جاری است، لیکن بسیار کم دیده می شود و بعضی برادران از امام کمتر پشت سرش، امام کمتر پیشتر می باشه و مقتدی کمتر پسانتر می باشد. لیکن در حدیث این است که
امام مقتدی در صورتی که امام است یک مقتدی، هر دوشان در یک خط در صف برابر باشند. در اثنایی که یک نفر دیگر می آید پشت سر، باید اگر پشت سر جای هست امکان دارد نفر سومگی که می آید از طرف دست راست مقتدی است، آن را از پشت سرش گرفته آیست آیست طرفی عقب به صف دوم ببرد، به صفی که پشت امام باشد. اگر پشت سر امکان نیست، جایی سجده کردن یا صف جور کردن امکان ندارد، پیش روی امام جای است، امام پیش برود و در جای امام نفری که می آید سومگی، این دو نفر مقتدی جور شوند، امام در صفی کمتر پیش رفته من حیث امامت و این دو مقتدی. در سفر بده باشد یا علاوه سفر بده باشد، اولین که انسان در خانه اگر بده باشد یا در کدام محفلی که بده باشد، کوشش کند که نماز فرضی را با جماعت ادا کند. اگر کدام حاضر شرعی داشته باشد، بیمار بوده باشد یا کدام تحولات بالا انسان میاد، در این اثنا کوشش کند که نماز بر وقت ادا کند. به این معنا نه که قضا کرده شود، لیکن افسوس در معاشره ما حالت این است که زمانی که کدام مصیبت و غم، کدام فوتگی در خانه های ما می شود، آن روز ما از نماز مکمل فارغ می باشیم، توجه ما طرف نماز نمی باشد. الا ماشاءالله اکثرا در معاشره چنین است که بالکل مردم طرف نماز توجه ندارند، در حالی که شخصی که وفات کرد رفت از دنیا، باید که ما نماز خود را قائم بداریم، نماز بر وقت ادا کنیم، با جماعت ادا کنیم، در حق آن مرده دعا کنیم. یا همچنین کدام شادی یا خوشی، کدام سیر تفریح که است، در آن حالت هم توجه ما طرف نماز نمی باشد، از ما نماز فوت می شود، نماز قضا می شود. این انتهای سستی و کهانت تنبلی ما است. باید کوشش کنیم که ما در همچنین محفله های خوشی که از طرف خداوند برای ما یک وقتی میسر شده است، اولا ما نماز را با جماعت ادا کنیم، بعد از ادا کردن این جماعت نماز، بعد امو خوشی که از کدام کار یا سیر سراحتی که از کدام محفلی که از آن را انجام بدهیم. اقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسایر المسلمین.